با درود خدمت شما عزیزان در خدمتتون هستم با یک انرژی خوانی دیگه از سری انرژی خوانی آدم و حوا. موضوع این لحظه انرژی خوانی ما این هستش که این طرف احساسی شما چه درد سرهایی درست میکنه، مشکلاتی که طرف احساسی شما درست میکنه چی هستش. من عزیزان با نام و یاد خداوند و با یاری کائنات انرژی خوانیمون رو آغاز میکنیم. آمین که کائنات هر آنچه که پنهان هست بر شما عزیزان آشکار کنن. ببینیم این طرف احساسی شما چه دستگلایی به آب میده و چه مشکل آفرینی هایی میکنه. چرا اینقدر این رابطه با چالش هست و دلیل این همه چالش در رابطه شما چی هستش. بله عزیزان، بله اینطور که داره نشون میده عزیزای دلم، طرف احساسی شما فردی هستش که این فرد اصلا هیچ کاری رو تا دقیقه 90 انجام نمیده. یک کارت عرابه رو داریم اینجا که 50-50 هست، یعنی هر کاری رو تا یه قسمتش انجام میده، بعد یا دل سرد میشه یا اینکه حرف دیگران روش تاثیر میذاره و اون کار رو رها میکنه. مسائل خانوادگیش هم همینطور هستش، مسائل کاری مالیش هم همینطور هست. دوست داره موفقیت هایی به دست بیاره، اما همون اخلاقش باعث میشه که بله شکست بخوره، شکست های سخت و تلخی رو تجربه کنه، بخاطر اینکه هیچ کاری رو نمیتونه اونطور که باید به پایان برسونه. بله، و مسئله دیگی که این طرف احساسیتون چوبی که میخوره به خاطر این هستش که متاسفانه واقعا به خاطر اینکه خیلی کنجکاو هست و اعتماد نداره. اونجایی که باید اعتماد کنه اعتماد نمیکنه، اونجایی که نباید اعتماد کنه متاسفانه اعتماد میکنه و نداشتن اعتمادش و کنترل نکردن خشمش یکی دیگه از دلایل شکست طرف احساسی در مورد مسائل و مشکلاتی که به وجود میاره به خاطر نداشتن اعتماد، نبود اعتماد عزیزان و عصبانیت زیاد رو داره نشون میده و اینکه ذهنش رو روی یک مسئله متمرکز نمیکنه. همیشه دوست داره که سرش رو با چند تا مسئله گرم کنه. بیشتر وقتا این فرد دوست داره خودش رو خیلی شلوغ نشون بده. سرم شلوغه، کار دارم، هیچ کاری هم نداره عزیز دلم. فقط این فرد فکر میکنه با گفتن این حرفها میتونه جایگاه بهتری پیدا کنه، انسان مهمتری به نظر بیاد، ولی خب اینطور نیست عزیزای دلم. مخفی کاری و معجزات رو داره نشون میده، یعنی که همش در عالم خودش دوست داره که شرایط خوبی به وجود بیاد و همه چیز اونجوری که او دوست داره پیش بره، ولی خب دلیل شکستش این خودشیفتگیش هست. بله، کائنات این فرد رو فردی خودشیفته داره نشون میده و اینکه مبارزه کردن، به چالش کشیدن، این کارا رو دوست داره این فرد، ولی خب توی این کارا هم هیچ وقت هیچ بردی وجود نداره و یک هماهنگی که بخواد شکل بگیره این فرد واقعا سرش هیچ میره، حالش بد میشه. دوست داره که همیشه در کنار عشق، در کنار آرامش، یک پایان، یک ناراحتی، یک ناخوشی هم وجود داشته باشه. یعنی که شعله عشقش زود خاموش میشه، یعنی که ببینید جام احساس رو داده نگرفته یه پایان میزنه روش و یا حالا یک پیامی شما میفرستی بی جواب میمونه، هرچی که هستش یک کاتی بی موقع این فرد به رابطه میده. برای خیلیاتون میدونم این اتفاق افتاده، کاتی که اصلا دلیل زیاد مهمی نبوده، یا یک کاتی سوری را انداخته یا یک اختلاف بسیار جزئی رو به یک مسئله خیلی
بزرگ تبدیل کرده. عزیزان لطفا اگر از اینجور مسائل، از اینجور بهانه‌گیری ها، کاتی های یک دفعه‌ای از سمت این فرد براتون پیش اومده، لطفا کامنت کنید. اگر این فردی هست که هیچ وقت کارو نمیذاره کاملا خوب و درست پیش بره، نصفه هر راهی کار رو رها میکنه، یا ممکن هست حتی دقیقه 90 اون کاری که باید تموم کنه رو رها میکنه، همین کار رو نصف کاره میذاره. به گذشتهش که نگاه میکنی خیلی از کارهاش نیمه کاره هست. تو مسائل مالیش، تو مسائل خانوادگیش اینطور هستش. فرد بلند پروازی، دوست داره موفقیت ها کسب کنه، ولی تعداد شکستاش خیلی بیشتر از موفقیت هاش هستش. اصلا این فرد همونطور که عرض کردم خدمتتون ایزای دلم، اعتماد نداره، خشمگین هستش، همیشه یک دلیلی برای اینکه خودش رو بیگناه نشون بده. عاشق مظلوم نمایی هست، عاشق مظلوم نمایی هستش. ببینید شراکت‌های کاری، مالی، حتی اگه مسائل احساسی هم باشه، یه بیس، یک فکر مالی پشت اون قضیه حتما باید باشه عزیزای دلم، حتما باید وجود داشته باشه. و مسائلی که شما میشنوید در مورد این فرد بیشتر اون چیزهایی هستش که شما خودتون به دست آوردین، شما خودتون متوجه شدید. او کمتر به شما در مورد مسائل کاریش توضیح میده، در مورد مسائل مالیش کمتر توضیح میده، و حتی در مورد مسائل خانوادگیش بعضا هم فکر میکنید که اونقدر که شما او شما رو میشناسه، شما او رو نمیشناسید. ببینید اسبش استوب کرده، خیلی آروم به سمت شما میاد، یا اینکه شرایط رو طوری عزیزان، یا اینکه یایی که به کار میبرن به خاطر که انرژی خانی گروهی هستش. اینجا داره چیزی که نشون میده اسب شما هم میتونه به سمت او باشه، یعنی که شما دوست داری آروم آروم بهش نزدیک شی، اما این فرد یک فرد خودشیفته رو داره کائنات نشون میده. برای تعداد زیادیتون این فرد خودشیفته هستش. بله، اگر مشاوره بگیرید، اگر با یک مشاور صحبت کنید، شاید بتونید یک راهکارایی پیدا کنید. اما یه چیزی رو هم بدونید، یه فرد خودشیفته هیچ وقت پیش مشاور نمیره، چون اون از همه بهتر میفهمه، از همه داناتره. آره عزیز دلم، شما نگاه نکن که همش اینطوریه. در حالت به قول معروف نگاه کنید زجر و عذاب و شکست و ناراحتیه. نگاه میکنید دستاوردهای خاصی از این فرد نمیبینید، به جز از این شاخه به اون شاخه رفت پریدن، چیزی دستگیرش نشده، ولی خب خودش رو همه چیز تمام میدونه. راه‌ها رو برای خودش ببینید چطور میبنده. مسائل مالیش عشقشه، تمام زندگیشه پول، و هندل کردن رابطه های کنار هم میتونه نشون بده، و یا اینکه دوستان زیاد، و یا همخون، نمیخوام بگم رقیب، و مسائل از این قبیل رو. مسائل مالیش رو داره نشون میده، و صلیب یک سرگذشت تلخ، بله یک سرگذشت تلخ، و همونطوری که ملاحظه میکنین از هر طرف یک تیری به سمتش اومده. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه بیس کار اشتباه هستش، به خاطر اینکه از راه درست وارد نمیشه. وقتی هم که پای صحبتش بشینی، این فرد خیلی مظلوم نما هست. از هر طرف کردم تیر دو روان، از هر کرانه تیر دعا کردم روان. درسته؟ حافظ شیرازی میگه باشد که یکی کارگر شود. لطفا اگه درستش رو بلدید کامنت کنید عزیزای دلم. بله عزیزان، و در اینجا بله یک مسئله‌ای که آمدن یک فرد رو داره میگه. این فرد برای تعداد خیلی زیادتون داره نشون میده که رفته، از رابطه خارج شده. خیلی دوست دارم این کارت ها رو کاملا و دقیق برای شما بخونم با اجازه شما عزیزان.
بنده عینکم رو بردارم. ببخشید زیدلم، دوست دارم دقیق براتون بخونم تا یه نتیجه گیری کامل داشته باشید. بله عزیزان، در اینجا این دک بسیار با ارزشی، دک بسیار زیبایی هست و خیلی حس خوبی داره. خواستن و دیدار کردن، ولی دیدار با فردی رو داره نشون میده، با فردی که میخواد و میگه که خیلی دیدار میخواد، خیلی دوست داره که رابطه صمیمی باشه. یک آن میبینید از رابطه خارج میشه. میگه هیچ فرق نمیکنه خانواده باشه یا مسئله کاری باشه. یعنی که این فرد اخلاقش این هست که یک دفعه رابطه رو ترک کنه یا کارش رو ترک کنه، یعنی مسئولیتش رو به اون شکل که باید انجام نمیده. لطفا اگر عزیزای دلم طرف احساسی شما مسئولیتش رو انجام نمیده، لطفا کامنت کنید عزیزا، به هم دیگه کمک کنید تا این افراد خودشیفته که این روزها هم دارن تعدادشون خیلی زیاد میشه، روی مسئله کار کنیم. اطلاعاتتون رو شما وقتی بالا ببرید، وقتی یک فرد خودشیفته رو ببینید زودی میشناسید و وارد بازی های اون نمیشین. اینقدر چشم گریون و ناراحتی و دنبال او دویدن و مشکلات او رو جارو کردن، چون مشکل آفرینی که میکنه مسئولیت پذیریش خوب نیست، یا آن ترک میکنه میره کار، زندگی هر چی که باشه و اون مشکلات برای کی میمونه؟ برای شما میمونه. آره عزیز دلم، چون اون مشکلات رو خب به خاطر همین خیلی راحت ریسکای بزرگ میکنه، چون میدونه خرابی به بار بیاد این شما هستی که تنبیه میشی، نه او. و وقتی اینا میخوان یک طرف احساسی پیدا کنن، خیلی قربانی هاشون رو با دقت انتخاب میکنن که حتما امپات باشه، حتما آناچ میگن مثل روحیه مادرانه داشته باشه، بخشش زیاد داشته باشه، گذشت زیاد داشته باشه و وابسته بشه بهشون. کاری میکنن تو همون روزهای اول و اینا 2 ماه 3 ماه بیشتر نمیتونن اینطوری باشن و خیلی دقت کنید. 2 ماه 3 ماه بیشتر نمیتونن خودشون رو نگه دارن، اونم اگه شاهکار باشه. 2 ماه 3 ماه معمولا همون 1-2 روز اول شروع میکنن یک بمباران عشقی که چه پری چه دومی عجب پایی و چه سری چه دومی عجب پایی و بله خیلی تعریف و تمجید و اینا. یه دفعه شما وقتی به خودت میای که یه نفر رو پیدا کردم که این ارزش های منو میدونه، دقیقا همون موقع این فرد تغییر میکنه و یک شما 50-60 سال دنبال این فرد یه وقت میبینید دارید میدوید که اون لحظه اون جمله ها رو دوباره بشنوید، اون حس قشنگه رو دوباره بگیرید، ولی هرگز تکرار نمیکنه مگر اینکه شما تاکتیکتون رو عوض کنی، مگر اینکه شما تغییر کنی، مگر اینکه شما به جای اینکه دنبالش بدویی و همش تاییدش کنی، شما باش بی تفاوت باشی. خودشیفته ها دوست ندارن قربانی هاشون رو از دست بدن، اینو فراموش نکنی. خودشیفته ها اصلا دوست ندارن قربانی هاشون رو از دست بدن، دوست دارن اونها قربانیانشون سالها و سالها دنبالشون بدوه. ارزش یه خودشیفته به قربانیش هستش، یعنی یه قربانی نداشته باشه هیچی. مثل یک زالو دیدید از خون انسان تغذیه میکنه، خودشیفته ها هم از روح شما تغذیه میکنن. هر چقدر روح شما در عذاب باشه، هر چقدر دنبال خودشون بتونن بکشونن، هر چقدر شما آه و ناله بکنی، این فرد احساس وجود، ابراز وجود میتونه بکنه، احساس میتونه بکنه که وجود داره و به این شکل تغذیه میشه. رنجهای شما به این فرد پروبال میده. برای همین هست وقتی که شما دنبالش میدویی، گریه میکنی، خواهش میکنی ازش که برگرده، این فرد هرگز بر نمیگرده. این فرد روزی برمیگرده که خودش بخواد. بنابراین شما هر چقدر فاصلتون رو با این فرد بیشتر کنید، این فرد برمیگرده. حالا شاید
یک اتفاقی این وسط افتاده، یک خیانتی صورت گرفته. ببینید عزیزان، یک کامنت داشتم، یک نفر گفته بود که این 1 سال 2 سال رفته، منم هیچ زنگش نزدم، اونم هیچی. اگر بین شما 2 نفر اتفاق نبخشیدنی افتاده باشه، من با اون مسائل در مورد اون مسائل صحبت نمی کنم. ما در مورد یک فرد خودشیفته و بی دلیل رفتنش داریم صحبت میکنیم. اینو داریم آنالایز میکنیم. اشتباه یه موقع برداشت نشه. یه موقع بگیم مثلا من 1 سال 2 سال منتظر این فرد هستم، مثلا تماس نگرفتم. اون فرد بنابراین خودشیفته نیست. ولی آدمایی که یک دفعه میذارن میرن، رابطه رو احساس مسئولیت ندارن و تمام اینهایی که اینجا بود، این افراد خودشیفته هستن. این شاخصه ها رو دارن، این مشخصات خودشیفته ها دارن. یک شاخصه دیگه، یک مشخصات دیگه از مشخصاتشون میخوام، مشخصه دیگه از مشخصاتشون رو خدمتتون میخوام عرض کنم. مسائل جنسیشون هست. اینها در مورد مسائل جنسیشون هم خسیسن، همونطور که در مورد پول خسیسن، همونطور که در مورد تعریف تمجید کردن از شما خسیسن، همونطور که در مورد گفتن دوست دارم خسیسن. ابراز احساسات کردنشون هم موقعی هست که خودشون دوست دارن، نه موقعی که شما میخوان. اونها برای خودشون فکر میکنن و به خودشون و خب خودشون رو دوست دارن. نوع زندگی، نوع ذهنشون این هست. ترامواهای کودکی دارن، اینها مشکلات کودکی دارن. عزیزای دلم، ما در مورد فردی صحبت میکنیم که نمیتونیم بگیم دست خودش نیست. نمیتونیم بگیم دست خودش نیست. روانشناسان میگن نمیتونیم بگیم دست خودش نیست، ولی تأثیر مسائل کودکیشون. ببینید اگر شما با کسی آشنا شدی که هی در مورد کودکیش و رنج‌های کودکیش صحبت میکنه، سریع فاصله بگیر. این فرد یک خودشیفته است. با کودکی خودش، با خانواده خودش، پدر مادر خودش، خواهر برادر خودش نتونسته کنار بیاد. عزیز دلم، این فرد با شما هرگز نمیتونه کنار بیاد. این فرد فقط اومده که شما لبریزش کنی، بهش محبت کنی، اون بی محبتی هاش جبران بشه، بهش توجه کنی و اون بی توجهی هاش جبران بشه. نه به خاطر اینکه شما مثل یک پروانه دور یک شمع بگردی و اون پروانه و اون شمع آب بشه و بسوزه. دقیقاً شما همون پروانه هستی که دور این شمع میسوزی، خودت هم میسوزی، اما اون شمع اونجا هست، مثل یک نور، مثل یک نور یک لامپ. نمیگم شمع چون خودش هم میسوزه. این فرد فقط با روشن نگه داشتن خودش، با اون غرور کاذبش و با اون اغلبشون هم لعنتی جذاب هستن متاسفانه. بله، با استفاده از اون جذابیت خودش، کاریزماتیک بودن خودشون و حالا زیبایی، هر چیزی که میتونی، خانم آقام ندارن خودشیفته ها، با استفاده از اون سعی میکنه شما رو جذب کنه با حرفاش و بعد یه عمر میشه پاش. مثلی بود میگفتن این کارو بکن، بعد 1 سال بخور نون و تره، یه عمر بخور نون و کره. اینها همون کارو میکنن عزیز دلم، همون قضیه نون و تره، یه تعریف تمجید که حالا به شما اصلا جور در بیاد جور در نیاد، اون تعریف تمجید رو میکنن و بعد طرفایی هم که پیدا میکنن احساساتی هم دیگه، افراد امپات، افراد بسیار احساساتی و مهربون، افراد مثل شماها که بسیار احساساتی هستید و این فرد از شما سوء استفاده میکنه. این توضیحات رو میدم عزیزان، آگاهیتون بالاتر بره. خب توی کانال هستن کسانی که تازه وارد میشن، اونها هم لازم هست بدونن و برای شما هم تکرار وقتی میشه شما دقیقاً متوجه میشی کجای رابطه هستی و خواستت از رابطه چیه. بنابراین این فرد رو کاتش میکنی. اگر با شما کات کرده تماس نمیگیری، التماسش نمیکنی، این فرد خودش آروم آروم به سمت شما میاد. قانونش این هست. اگر همه ایناش درست بوده، اینم درسته. بله عزیزان، و ادامه انرژی خانیمون
نارسیس یعنی خودشیفته. من نمیگم ایزا ببینید هیچ کدوم این کارتا رو بنده خودم انتخاب نمی کنم. همونطور که ملاحظه کردید این کارتا خودشون ریختش پایین و انتخاب کائنات هست. داره میگه نارسیست و بنجیل دیر. بنجیل چیه؟ خودخواه. میگه این فرد خودخواه هستش. میگه که به مسائل خانوادگی و مسائل روابط اجتماعی، خانوادگی و همه چیز گرما و صمیمیت نداره. بله ایزان بریم جلوتر ببینیم که دیگه چه مسائلی رو کائنات میخواد آشکار کنه. بنابراین کائنات امروز داره در مورد این صحبت میکنه که این فرد نارسیست هستش، این فرد مشکل آفرینه و متاسفانه این مشکلات رو هم شما باید حل کنید. مشکلاتی که او به وجود میاره و شما حل میکنید. بله و این همه اینها باعث چی میشه؟ خوشحالی او. امیدوار میکنید با این کاراتون شما و او به خودش ایمان پیدا میکنه، احساس میکنه که خیلی بیشتر از اون چیزی که فکر میکرده با ارزش هست. وقتی شما دنبالش گریه میکنی یا اینکه ازش میخوای برگرده یا زنگ میزنی مسیج میدی، عزیز دلم شما روحت رو در اختیار زالوی روحت قرار دادی. خیلی معذرت میخوام، دوست ندارم اینطوری اینقدر واضح صحبت کنم، ولی خب شرایط اشک چشم شما هم خب دوست ندارم ببینم، ولی خب اونا رو هم داره آدم میبینه دیگه. ناراحتی های شما تحمل کردید 28 سال، 30 سال، 40 سال. برید تو خدا کامنت ها رو بخونید ببینید چه اتفاقهایی افتاده، چه کارهایی این خودشیفته ها کردن. اگر این خودشیفته ها رو همه بشناسن دیگه از این اتفاقها نمیفته. میگه خودشون رو خیلی خوب و خیلی نحیف و مهربان نشون میدن. بله و وقتی باشون صحبت میکنی خیلی خودشون رو علاقمند به خانه و خانواده نشون میدن. ببینید اینا خیلی راحت وارد رابطه میشن عزیزای دلم. ببینید خودشیفته ها خیلی راحت وارد رابطه میشن، یعنی که رابطه برقرار کردن با خودشیفته ها، نامزد کردن، حتی ازدواج کردن با خودشیفته ها راحت هستش، زیاد سخت نیستش. حفظ رابطه با خودشیفته ها ممکن نیست. اون رابطه که شما میخوای، اون رابطه که اون میخواد بره و بیاد و قهر کنه و آشتی کنه و ادا بیاد همیشه هست. اون رابطه که شما میخوای قربونت برم همچین چیزی نیستش. اگر مایکل بیاد این کارتو به من بده من برای شما کارتو میخونم. برای ایزا ببینیم این کارتوی که مایکل بده. بله و بله نشان خوب بودن. این کارت میگه که اگر شما با این فرد خودشیفته این مشکلات رو دارید، اگر قوانین رفتار با خودشیفته ها رو رعایت کنید رابطه میتونه به جاهای خوب برسه. بله میگه که یک سری اخباری هست که این فردی که شما رو گذاشته رفته یه اتفاقای بدی براش افتاده. میگه خبر بدی از سمت او در راه هست و به سمت شما درست میگه داره به سمت شما دورو سانا دورو گلیور درست به سمت شما میگه داره این خبر میاد. و اینکه
بله، میگه که مسئولیت رابطه رو قبول کردن و خیلی با درایت مشکلات رو حل کردن. ببینید عزیزان، بنابراین شما اگر طرف احساسی خودشیفته دارید، خسته شدید از مشکلاتی که درست میکنه، یا باید رویتون رو تغییر بدید یا باید راهتون رو با این فرد جدا کنید. وگرنه شما همش در رنج هستید یا در انتظار هستید وقتی هم که بره یا بدهکاریاشو باید پرداخت کنید یا باید مشکلاتی که به وجود آورده رو باید شما لاپوشونی کنید و تمیز کنید و برطرف کنید. به هر جهت خیر این فرد به شما نمیرسه. اگه وعده وعیدهای این فرد به شما داده 50-60 سال شما رو دنبال خودش میکشونه، فقط به خاطر همون وعده وعید انجام نمیده. اگر میخوای اون روزهای اول رابطت بهت برگرده، قربونت برم، من نمیگم، کائنات داره میگه، اگر دوست داری اون روزهای ابتدایی رو باز و باز تکرار کنه برات، باید مثل اون روز اول باشی. شما هر وقت که این فرد ازت مطمئن باشه که شما هستی، خیلی راحت باد بازی میکنه، میذاره میره، بی تفاوته. تا زمانی این فرد حاضر هستش که به شما محبت کنه و اون رفتاری که روز اول رو با شما داشته باشه که بخواد شما رو به دست بیاره. وقتی شما رو به دست آورد دیگه تموم شد. اگر دلت میخواد اون روزای اول داشته باشی، باید کاری کنی که مجبور شه خودش رو ثابت کنه به شما. این رو هم خدمتتون عرض کردم در اواسط انرژی خانی که 2 ماه 3 ماه بیشتر نمیتونه نقش بازی کنه. خیلی هوشیار باشه 2 ماه 3 ماه، بعد دیگه تموم شه. برای عزیزان، چون تا این لحظه سابسکرایب نکردید، فکر میکنم این انرژی خانی ارزش سابسکرایب کردن شما رو داشته باشه. اگر تا این لحظه لایک نکردید، لطفاً لایک کنید. این انرژی خانی حتما ارزش یک لایک رو خواهد داشت. عزیزای دلم، امیدوارم که کائنات در طبق اخلاص تمام آرزوها و خواسته‌های قلبی شما رو تقدیم حضور شما عزیزان بکنم. فراموش نکنید خداوند خیلی بزرگه. فراموش نکنید که خیلی دوستتون دارم. شب و روز بر شما عزیزان خوش باد.